اینجا بهشت زهرای تهرانه، بزرگترین آرامستان ایران که تو جنوب پایتخت ساخته شده. جایی که کنار هزاران هزار مزار از مردم آدمای مشهوری هم دفن شدن، از سیاسی گرفته تا هنرمند. اما بهشت زهرا رازهای زیادی تو خودش داره. قبرهایی که سر زدن به اونا خطرناکه و میتونه براتون دردسر درست کنه. از اعدامیهای قبل از انقلاب گرفته تا اعدام شده های دهه 60، کشته شده های اعتراضات و قبرهای بی‌نام و نشون زیادی که با 10 دوربین و مأمور حکومتی به طور دائمی تحت نظرن. توی این ویدیو میخوایم سری بزنیم به بعضی از قطعه های بهشت زهرا که هر کسی اجازه ورود به اونا رو نداره. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. اینجا مزار حمیدرضا روحی، یکی از معترضان کشته شده اعتراضات اخیره. پیکرش تو بهشت زهرای تهران دفن شده که هر بار مراسم گرفتن براش مساوی با حمله ماموران حکومتی. بهشت زهرا فقط آرامگاه ابدی نیست، تاریخه. هر آدمی که توی این آرامستان به خاک سپرده شده روزگاری زندگی میکرده و خاطرات زیادی برای گفتن داشته که میتونسته بخشی از تاریخ شفاهی ایران باشه. بهشت زهرا در این حال یه مکان فوق‌العاده امنیتی هم هست. بخشایی از اون به شدت تحت نظره و ماموران زیادی اونجا رفت آمد میکنن. به خصوص تو بعضی قطعه‌های این آرامستان که قراره توی این ویدیو بهشون سر بزنیم. مزار آدم‌های سیاسی که اعدام شدن، معترضانی که کشته شدن و مخالفانی که حذف شدن. بهتر اول بریم سراغ تاریخچه بهشت زهرا و قطعه‌های معروفش رو بشناسیم. تهران آرامگاه‌های زیادی داره. ابن بابوی، ظهیرالدوله، باغ توتی، دولاب و خیلی های دیگه که یا به مرور از بین رفتن یا دراشون بسته شده. سال 1345 قرار میشه تا تهران یه آرامستان متمرکز داشته باشه و همه پیکرها اونجا دفن بشن. پس یه قطعه زمین به مساحت 314 هکتار رو تو مسیر تهران به قم میخرن و تا سال 49 آماده برای خاکسپاری مرده ها میکنن. اولین متوفی که توی این آرامستان دفن میشه محمد تقی خیال از یه خانواده ارتشی پرنفوذ بوده. پیکر این فرد رو روز 25 تیر ماه 1349 توی قطعه 1 ردیف 1 و به شماره 1 دفن میکنن و کار بهشت زهرا به این ترتیب شروع میشه. امروزه یعنی سال 1401 مساحت این گورستان نزدیک به 2 برابر شده و به حدود 584 هکتار وسعت رسیده. چیزی حدود 1,700,000 پیکر هم تا حالا تو بهشت زهرای تهران دفن شدن و چیزی نمونده تا ظرفیت این آرامستان هم تموم بشه. بین قطعه‌های بهشت زهرا چند قطعه از همه مشهورترن. مثلا قطعه 88 که سال 73 به قطعه هنرمندان تغییر نام پیدا کرد و بسیاری از شعرهای فرهنگی و هنری رو اونجا به خاک میسپارن. تو قطعه 44 بهشت زهرا نزدیک به 2500 مزار به نام شهید گمنام وجود داره. کسانی که تو جنگ ایران و عراق کشته شدن و نام و نشونیشون مشخص نشده. قطعه 24 مدفن بسیاری از مسئولین، نظامیان بلندپایه و افراد سرشناس نظام جمهوری اسلامیه که در طول انقلاب مردن. مزار کشته شدگان و ترور شده های سال 60 رو هم تو همین قطعه ساختن. کسانی مثل محمد علی رجایی، دومین رئیس جمهور ایران، محمد جواد باهنر، سومین نخست وزیر پس از انقلاب، محمد بهشتی، دومین رئیس دیوان عالی کشور و نخستین دبیر کل حزب جمهوری اسلامی، محمد جواد تندگویان، وزیر نفت دولت، حسن آیت، عضو دفتر مرکزی حزب جمهوری اسلامی، محمد کچویی، رئیس زندان اوین، اسدالله لاجوردی، رئیس سازمان زندانها و خیلی از شخصیت‌های مشهور دیگه. نکته جالب این قطعه از بهشت زهرا اینه که معمار اینجا میرحسین موسوی، آخرین نخست وزیر جمهوری اسلامیه که امروز
توی حسره. قطعه 29 بهشت زهرا هم مثل قطعه 24 مدفن خیلی از مسئولین، دیپلمات‌ها و نظامیان بلندپایه و افراد سرشناس جمهوری اسلامیه. حالا که یه دید کلی به بهشت زهرا و قطعه معروفش پیدا کردید، بریم سراغ بخش‌های ممنوعش. از قطعه 33 شروع می‌کنیم که اعدامیه‌های مشهور قبل از انقلاب اونجا دفن شدن. از اعضای حزب توده، چریک فدایی خلق و سازمان مجاهدین خلق. کسانی مثل بیژن جزنی، علی اصغر بدیزادگان، مرضیه احمدی اسکویی، خسرو پیله‌ور، مهدی رضایی، خسرو گلسرخی و خیلیای دیگه. تا سالها دور تا دور این قطعه دیواری سیمانی بود که اجازه ورود به داخلش داده نمیشد. گرچه امروز هم تا حدودی امنیتی و با دوربین تحت کنترله، اما دیگه مثل سابق ازش مراقبت نمیشه. ماموران اطلاعاتی اینجا رو بیشتر به این دلیل تحت نظر دارن تا ببینن چه کسانی علاقه دارن که به مزار مارکسیست ها و مارکسیست های مسلمون سر بزنن. بهشت زهرا چند وقتی قصد کرده این قطعه رو خراب کنه و خیلی هم مخالفت کردن. به هر حال این قطعه تاریخیه و باید بمونه. بین بخشای امنیتی بهشت زهرا قطعه‌های 93 و 41 از بقیه معروف ترن. اول از قطعه 41 شروع میکنیم که یکی از پرسر و صداترین قطعه های بهشت زهراست. اینجا اعدامیه‌های زیادی دفن کردن. مکانیه که با 17 دوربین تحت نظارت و هیچ ساعتی از روز نمیتونید اونجا برید و مامورا رو نبینید. سایت راسیات به تازگی مطلب مفصلی درباره این قطعه منتشر کرده و تونسته اسامی برخی از آدمایی که اونجا دفن شدن رو پیدا کنه. به گفته این سایت، خبرنگارایی که تونستن با هزار مراقبت و سختی اطلاعات و عکس از این قطعه به دست بیارن، اول کشور رو ترک کردن و بعد این مطلب منتشر شده تا اونا در امان باشن. درباره این قطعه داستانای زیادی گفته شده. اینکه پر از قبرهای فرو ریخته و موجودات عجیب و غریبه. اسکلت دفن شدگان از زیر خاک بیرون زده و خیلی از کسانی که تو سال 57 سرسری و بدون ادله اعدام شدن رو اینجا خاک کردن. از این قطعه به شدت مراقبت میشه. جدایی از دوربین‌های زیادی که از همه سو اونجا رو تحت نظر دارن، موتورسواران دو ترکه امنیت حرم اونجا گشت میزنن و دژبان‌های ارتش پیاده یا با ونای سفیدشون کنار این قطعه در حال تعویض پست یا گشت‌زنی هستن. تردد مامورای لباس شخصی هم اینجا زیاد دیده میشه. مساحت این قطعه در حال حاضر حدود 1 هکتاره. مشخص قبلا بزرگتر بوده و طی سالها روی خاک بخشی از این قطعه بتون ریختن و پارکینگ ساختن. طبق آماری که سایت راسیات ارائه داده، توی این 1 هکتار باقی مونده از قطعه 41 حدود 11,000 جنازه دفن شده. حد زده میشه که توی بخش پارکینگ اینجا که قبلا جزء قطعه 41 بوده هم 2,000 جنازه دفن شده بوده. سر تا سر این قطعه پر از آثار سوختگیه که میشه نشانه‌هاش رو پای درختایی که توی این قطعه کاشته شدن دید. توی این قطعه تا چشم کار میکنه به ندرت سنگ قبر سالمی پیدا میشه. اکثر سنگ قبرها کاملا خرد شدن و به سختی میشه نوشته‌هاش رو خوند. بعضی از بازمانده ها روی همون سنگ های خرد شده دسته گل، چند شکلات یا میوه‌ای برای خیرات گذاشتن. بعضی از قبرها هم به جای سنگ در کوچک آهنی روی مزار داره، ولی اکثر قبرها هیچ نشونه‌ای برای شناسایی ندارن جز سنگای کوچیکی که دور تا دور سنگ قبر فرضی چیده شده. البته بعضی‌ها مزار رو سیمانی درست کردن و نام طرف رو روی سیمان حک کردن تا مامورای حکومتی خرابش نکنن، یا بهتر بگیم نتونن خرابش کنن. خاک این منطقه به خاطر عدم رسیدگی و بارش بارون و برف پوک شده و ممکنه موقع قدم زدن روش پاهاتون تا موج توی خاک فرو بره. از طرفی به محض اینکه وارد منطقه بشید، آنتن موبایل و اینترنت هم قطع میشه که به خاطر وجود آنتنای پارازیت توی قطعه است. از طرف قطعه 43 که وارد 41 بشید، فقط یه قبر میبینید که مرمر سفید رنگ داره.
که به یک کودک متولد 52 فوت شده در 58 تعلق داره، یعنی یک کودک 6 ساله. قبر یه نوزادم بین ردیف‌های سوم و چهارم درخت‌ها وجود داره. از اینجا تا 9 ردیف هیچ خبری از سنگ سالم مونده و قبر مشخص نمی‌بینید، تا ردیف ما قبل آخر قطعه که پر از سنگ قبر شکسته است، سنگای خرد و تکه تکه شده. توی این قطعه تاریخ فوت از سال 57 تا سال 60 قید شده که متاسفانه راهی برای شناسایی همه پیکرها فعلا موجود نیست. این احتمال وجود داره که تا قبل از گورستان خاوران تهران خیلی از مخالفان نظام رو توی این قطعه دفن می‌کردن. بسیاری از اعدامیه‌های سال 60 هم همینجا دفن شدن. بررسی‌ها نشون میده که اعضای تیربارون شده کودتای نوژه هم تو همین قطعه به خاک سپرده شدن. کودتای نوژه با اسم اصلیش عملیات نقاب یا نجات قیام ایران بزرگ طرحی بود که سال 59 برای سرنگونی نظام تازه تأسیس جمهوری اسلامی ریخته شد. این کودتا روز 18 تیر ماه 59 با دستگیری و کشته شدن تعدادی از عواملش فاش شد. مرکز فرماندهی کودتا تو پایگاه هوایی شاهرخی نزدیک شهر کبودرآهنگ استان همدان بود و فرماندهی کل کودتا رو هم سپهبد سعید مهدیون، فرمانده پیشین نیروی هوایی ایران، به عهده داشت که رهبری قسمت نیروی هوایی رو بر عهده آیت محققی سرتیپ خلبان و رئیس آکروجت شاهنشاهی گذاشته بود. تو قطعه 41 از بین قبرهای شناسایی شده میشه فهمید که برخی از اعضای این کودتا اینجا دفن شدن. کسانی مثل سرهنگ پیاده حسین مصطفوی، استوار نیروی مخصوص غلام حسین قایقور، سروان خلبان کریم افروز، ستوانیار چترباز محرم علی زاهدی از تیپ نوهد، ستوان خلبان نجات یحیی از نیروی هوایی، استوار رضا حاجی پروانه، علی نوروز، ایرج جمشیدی و علی اکبر عوضزاده. اسامی دیگه ای چون محمد رضا متقی ایروانی، سرمایه‌دار و صاحب کاباره هم بین قبور دیده میشه. احتمال اینکه پیکر سعید سلطانپور و طلعت رهنما، دو تن از مارکسیست های معروف اعدام شده بعد از انقلاب، همینجا دفن شده باشن هست. همینطور موسی خیابانی، نفر دوم مجاهدین خلق بعد از مسعود رجوی. اشرف ربیعی، همسر قبلی مسعود رجوی، رو هم احتمال دادن همینجا دفن کرده باشن. قطعه 93 دومین قطعه بهشت زهرا مخصوص زندانیای سیاسی اعدام شده است که با 9 تا دوربین تحت کنترله. اینجا رو بیشتر مخصوص اعدامیای سال 63 میدونن. کسایی که عضو سازمانهای چریک فدایی خلق و بیشتر از سازمان مجاهدین خلق بودن. زمین اینجا هم شبیه قطعه 41، قبرایی که بعضیاشون سنگ قبر دارن و بعضیاشون نه. زمینی پر از خورده شیشه و خورده سنگ قبرای شکسته، سنگ قبرایی که مشخص بارها ساخته و نصب شدن و دوباره مامورای حکومتی اونا رو شکستن. قبر حبیب خبیری، بازیکن سابق فوتبال ایران و دروازه‌بان تیم ملی تو جام جهانی 1978 هم اینجاست. خبیری از سال 55 با سازمان مجاهدین آشنا شد و سال 59 به دلیل عضویت توی این سازمان از تیم ملی فوتبال ایران حذف شد. از 30 خرداد 60 به زندگی مخفی رو آورده بود که سال 61 دستگیر شد و 31 خرداد 1363 با 40 نفر دیگه از مجاهدین خلق تیربارونش کردن. احتمالاً قبر بقیه اونا هم توی همین قطعه است. به جز این دو بخش قطعه‌های امنیتی زیادی توی بهشت زهرا وجود داره. مثلا قطعه‌های 91 و 92 هم قبر اعدامیای سیاسی زیادی رو تو خودش جا داده. برای مثال تو قطعه 92 مزار سرگرد خلبان قدرت الله ترکمان رو پیدا می‌کنید که به خاطر کودتای نوژه تیرباران شده. قطعه‌های 42 و 85 هم امنیتی هن. این قطعه ها هم پر از پیکرهای مخالفان نظامی که اعدام شدن و بی‌نامونشون و تو شرایطی امنیتی دفن شدن. تو قطعه 85 پیکر امرالله کردیلاف دفن شده که موقع تیربارون فقط 11 سال داشته.
مثلا سید ضیاء نبوی از اعضای مجاهدین خلق که به اتهام بمبگذاری تو شهریور 60 اعدام شد تو قطعه 85 دفنه. اما جدای از این قطعه قبرهای معترضان کشته شده هم در بهشت زهرا وجود داره. مثلا از کشته های اعتراضات سال 88 قبر ندا آقا سلطان، اشکان سهرابی و سهراب اعرابی رو تو قطعه 257 میتونید ببینید. امیر جوادیفر تو قطعه 211 و محمد کامرانی هم تو قطعه 249 دفن شدن. این دو نفر سال 88 تو زندان کهریزک تحت شکنجه از دنیا رفتن. سعید پورآقایی معترضی که تو همون سال به شدت شکنجه شد و بعد پیکرش رو سوزوندنم تو قطعه 302 دفن شده. خود این قطعه 302 یکی از خوفناکترین قطعه است. جایی که صدها قبر بینامونشون اونجاست و مشخص نشده این آدما کیان. اما حدس و گمانا میگه که خیلی از کشته شده های اعتراضات 88 آبان 98 توی این قطعه دفن شده باشن. با استناد به خبری از وبسایت کلمه تو 10 آذر 98 پیکر 156 نفر از قربانیان اعتراضات آبان ماه 98 ایران به بهشت زهرا آورده شد که نمیدونیم دقیقاً کجا دفن شدن. از اعتراضات اخیری که بعد از قتل مهسا امینی اتفاق افتاد هم قبرهای زیادی تو بهشت زهرا است. قبر حمیدرضا روحی تو قطعه 211، مزار محسن شکاری تو قطعه 92 و مدفن یلدا آقا فضلی تو قطعه 36 از معروف تریناشن. بهشت زهرای تهران زیر خاکش تنای زیادی خوابیدن. ما اینجا فقط به بخشای سیاسی و امنیتی این آرامستان پرداختیم، وگرنه رازهای بهشت زهرا خیلی بیشتر از این است. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.